ادب باشی دو ای لشکر به نزد زاده حیدر بزن تبال خوش منظر به نام حر نام آور. علم عجب بینم علم داری جوان ما رخساری علم داری این لشکر بود عباس نام آور. ادب باشید ادب باشید دو ای لشکر به نزد زاده حیدر بزن تبال خوش منظر به نام حر نام آور. بزن تبال عجب بینم جوانی را جوان نیک نامی را گل گل دسته لیلا بود نامش علی اکبر. ادب باشی دو ای لشکر به نزد زاده حیدر بزن تبال خوش منظر به نام حر نام آور. جوانان بنی هاشم کشیده صف به صف زائم ز اون و جعفر و قاسم به گرد شاه کم لشکر. ادب باشی دو ای لشکر به نزد زاده حیدر بزن تبال خوش منظر به نام حر نام آور. دور خیمه و خرگاه آیدم به نظر به سمت دیگر آن خیمه فوجی از لشکر یقین حسین علی آمده فرود اینجا که برزده است بسی خیمه ها و پرده سرا اما بکن محافظتم ای خدا در این محضر
که تیغ کین نکشم بر حسین امام بشر. سر دفتر به نام خالق ارض و سما آمد که دائم سجده‌اش واجب به کل ما سبا آمد. ز بعد حمد حق بر حضرت خیرالورا آمد. تمامی با خبر باشید، با خبر باشید شمر بی حیا آمد. همون کس که از ازل قاتل به شاه کربلا آمد. بنازم دستت ای تبا. گمان من که ای مردم همین دشت بلا باشد، همین دشت بلا باشد. چرا؟ ز هر سو خیمه و خرگاه از کینه به پا باشد. اما اگر این دشت کربلا باشد، چه خوشنودم. چرا دم دیگر صدای طبل و نای و کر نباشد. بنازم دست ای تبا. لشکر کجاست اون ابن سعد لا مذهب که سردار است؟ کجا باشد اون ابن سعد لا مذهب که سردار است؟ مردم ز سرداریش بیزارم اگر این گونه ها باشد. به عالم هر که سردار است، سرداری به این ننگی، سرداری به اون ننگی. حسین در خرگه آسوده نشستن که ای روا باشد. بنازم دستت ای تب. ابن سعد امیر لشکر کارت شد به دلخواه به طور خوبی و الحمدلله. سپاسالار رسیدم این زمان با خیل لشکر ز نزدیک عبیدالله گمراه. امیر بده فرمان که این لشکر بریزند ز حلق نازکش خون در سر راه. عبیدالله را از خود رضا کن که گفتم من به تو میباش آگاه. تو ای شمر پلید دون و گمراه، ظالم زبان زین گفتگوها کن تو کوتاه. مردم کشم چون تیغ بر حلقی که بوسید محمد در جهان شام و سحرگاه. اما شمر خدا در عرش خود زیور از اون داد، توان با او جدل کردن نه والله. و یا مولی الولی
یا مظهر العجایب و یا مرتضی علی. شما شیعیان هم به صوت جلی کشید از جگر نعره یا علی. ایا حره نامآور و پهلوان، حرامت بود نعمت بیکران. بریدی دل از شاه دوران یزید، شدی مع به خیل حسین شهید. همین دم شوی کشته از تیغ کین، به جنگ دل ایران در این سرزمین. گفتگویت بلا نسبت ای جفا گستر مشخص می شود. وعده ما و تو در کوثر مشخص می شود. فخر کردی بر یزید انکار داری بر حسین. وعده ما و تو در محشر مشخص می شود. بگیر تیغ ز دستم ایا جفا گستر، که باشد آتش دوزخ برای تو بهتر. تو را میشناسیم بی گفتگو، تو از وصف خود بیش از اینها مگو. ایدو یا نتیجه امید ماریه. آقا بیا و یاور در خون تپیده را دریاب. بیا و یاور در خون تپیده را دریاب. یا حسین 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 تنم قربان تو. چه روبر یاور من تاختید، نعش او را در کجا انداختید. رحمی ای لشکر که من بیاورم، حر من بوده است از جان بهترم. تو بلبلی ز چرو دل شکسته باغ شدی ابی عبدالله. تو خدا نکرده ز عباس بی دماغ شدی. تو را چه شد که به شهر علم اسیر شدی. حسینم آقا خدا نکرده ز عباس خویش سیر شدی. مرا گمان که چنین است ای فکار علیم، ز بعد من تو عمویی به طفلهای یتیم. کنی رعایت زینب چرا که خواهر توست ضعیف است و جگر خون به جای مادر توست. سکینه را به نوازی نوازش پدری، ز روی او به زدایی تو گرد بی پدری. حسین جان تو را گمان که چنین و مرا گمان که چنان، که در رکاب تو گردم به خاک و خون غلطان. حسین جان تو را گمان که به زینب کنم پرستاری، به خدا مرا گمان که به مرگم کند عزاداری. تو را گمان که سکینه
کند عمو دلجو. ابی عبدالله مرا گمان که به مرگم کند پریشان مو. وقت رفتن میدان از وفا و از احسان در قفای نوکر خود کن بلند صوت اذان. الله اکبر الله اکبر الله اکبر. حسین جان رفتم و نمی آیم، من دگر به سوی حرم یک تم از شه دارم، سازیم حلال از جان. این دم علم از دست من زار و برن، بعد از اون خواهر من در سوی بازار برن. یا علی یا علی کار ببین بر پسرت تنگ بود، بابا علمت گر بستانند به من ننگ بود. بابا یا علی علم به درد تو دیگر نمیخورد عباس. قضاشون که کنی دعوی علم داری، کنی تو بر سپه اسلامیان جلو داری. آن محال است که روبه ببرد تومه شیر، چه کنم دست ندارم که برارم شمشیر. آن محال است که روبه ببرد تومه شیر، چه کنم دست ندارم که برارم شمشیر. بی مروت تو را دست نیست ای عباس. ببین هر دو دست من برچاست، میزنم با عمود بر فرقت. گو به دادت رسد علی پدرت، گو به دادت رسد. نیست دست در پیکر که کنی جنگ با گروه شرف. دست من سالم است و در بدن است، باش آگه که روز من است. میزنم گرز آهنین به سرت. برادر جان ابوالفضل از چه پرخون شده این دیده خالق بیند. دیده بگشا که رسیدم به سر بالینت، دیده بگشا ببینم ز چه نالش داری. به بر مادر پیرت چه سفارش داری. برادر جان ابوالفضل دیده بر هم من ای سیت به خون غلطیده، که نگوین حسین داغ برادر دیده. یک آرزو به دلم مانده یا حسین به خدا، که تا بگویمت اخا و روم از این دنیا. روم ز شوق کنون جانب رسول الله، اقول اشهد ان لا اله الا الله.